این بار میخوام برم سراغ یک فعل s'asseoir به معنی نشستن. از نظر معنی سختی زیادی نداره. معنیش یعنی نشستن. یه فعلیه که به ظاهر باید راحت باشه. ولی زبان آموزا مخصوصا زبان آموزای مبتدی A1 A2 وقتی میخوان با این فعل حتی جمله های ساده بسازن خیلی با شک و تردید سمت این فعل میرن. حالا بیایم نکات مهم این فعل رو با هم مرور کنیم تا یواش یواش این مشکل‌ها حل بشه. نکته اول، مصدر فعل نشستن 2 تا دیکته داره. هر دوتاش هم درسته. من میتونم بعد از دو اس یه او بذارم، میتونم او نذارم. در هر دو حالت تلفظش میشه s'asseoir. s'asseoir. نکته دوم، فعل s'asseoir 2 حالت صرف میشه. صرف فعل اولش اینجوریه. خوب تلفظا رو ببینید. Je m'assois, tu t'assois, il s'assoit, elle s'assoit, on s'assoit. Nous nous assoyons, vous vous asseyez, il s'assoit, elle s'assoit. من میشینم، تو میشینی، اون میشینه، به همین حالت. حالا صرف فعل دومش رو ببینید. Je m'assieds, tu t'assieds, il s'assied, elle s'assied, on s'assied. Nous nous asseyons, vous vous asseyez, il s'asseye, elle s'asseye. از نظر تئوری هر 2 تا فرم درسته. یعنی من میخوام این فعل رو اینجوری صرف بکنم، میخوام اینجوری صرف بکنم. هر 2 تاش قابل قبوله. ولی از نظر کاربردی این 3 تا رو کمتر میشنوم. Nous nous assoyons, vous vous asseyez, il s'assoit. به جاش بیشتر میشنوم. Nous nous asseyons, vous vous asseyez, il s'asseye, elle s'asseye. ولی در هر صورت هر 2 تا صرف فعل درسته. در حالت امری هم همین جوره. بیشتر حالت دوم رو میشنوم تا حالت اول. میخوام به یکی بگم بشین، بیشتر میشنوم assieds-toi. میخوام بگم بشینید، بیشتر میشنوم asseyez-vous. asseyez-vous به شخصه نشنیدم. assois-toi به شخصه من نشنیدم. این 2 تا رو میشنوم. assieds-toi, asseyez-vous. پس اگه یه زبان آموز به من بگه من قاطی میکنم، نمیدونم، یادم نمیمونه کی کدوم بیشتر استفاده میشه، کی اون یکی کمتر استفاده میشه، میگم برای اینکه قاطی نکنی هر 2 تا این صرف فعلات قابل قبوله، ولی کمتر ریسک داره که این رو استفاده بکنی. ریسکش کمتره، دردسرش هم کمتره. پس فعلا تو مرحله اول این صرف فعل رو یاد بگیر، ولی اگه صرف فعل دوم رو شنیدی بدون چرا. برای اینکه این فعل 2 تا صرف فعل داره. پس هر 2 تاش هم خیلی جاها میتونه درست باشه. Je m'assieds, tu t'assieds, il s'assied, elle s'assied, on s'assied. Nous nous asseyons, vous vous asseyez, il s'asseye, elle s'asseye. نکته بعدی، فعل s'asseoir درسته که در حالت پرزان زمان حال 2 تا صرف فعل داره، ولی زمان گذشته یه جور صرف میشن، دیگه 2 تا حالت نداره. چون فعل s'asseoir فعل پرونومیناله، 2 قسمتیه، پس با اتر صرف میشه. توی صرف فعل s'asseoir به پس کمپوزه حواسم به این قضیه هست، چون با فعل اتر میره به گذشته، فاعل باید با فرم گذشته فعل بخونه. مذکر مؤنثش باید بخونه. برای همین من توی پرانتز او یا بعضی وقتا او اس گذاشتم. حواستون به این قضیه باشه. یه نکته دیگه هم که هست اینه که من میتونم صرف فعل اتر رو به بخش گذشته فعل لیزون بکنم. اجباری نیست ولی میتونم این کار بکنم. حالا من وقتی دارم صرفش میکنم، وقتی دارم از روش میخونم، هر جا که زبونم به چرخه لیزون میکنم، هر جام که راحت تر باشم لیزون نمیکنم. Je me suis assis. Je me suis assise. Tu t'es assis. Tu t'es assise. Il s'est assis. یا میتونم بگم il s'est assis. Elle s'est assise. On s'est assis. یا میتونم بگم on s'est assis. اگرم on مؤنث باشه، همشون زن باشن، میتونم بگم on s'est assise. Nous nous sommes assis. Nous nous sommes assises. Vous vous êtes assis. Vous vous êtes assises. Ils se sont assis. Elles se sont assises.
و اما نکته آخر که اصلا به خاطر این نکته من این ویدیو رو قرار بود بسازم ولی بعداً نکات قبلی رو بهش اضافه کردم و اونم اینه که زبان آموزا یک مشکلی که با فعل سسواق دارن اینه که بعضی وقتا به اشتباه از این فعل استفاده میکنن. سسواق یعنی نشستن، عمل نشستن رو انجام دادن. Il s'assoit sur la chaise. یا میتونم بگم il s'assied sur la chaise. گفتیم دو حالت داره، دو فرم داره. هر دوتاش هم اینجا درسته. یعنی اون روی صندلی میشینه. ولی یه وقت هست یه آدمی رو صندلی نشسته، میخوام بگم اون روی صندلی نشسته. یعنی عمل نشستن رو انجام داده، تموم شده. الان در حالت نشسته است. توی فارسی هم همینه. من میگم او روی صندلی می نشیند. اینجا از فعل سسواق باید استفاده کنم در حالت فرانسوی. ولی یه وقت هست میگم اون روی صندلی نشسته است. اینجا باید از اتر اسی استفاده بکنم. اگرم مؤنث باشه که یه او آخرش اضافه میکنم. Il est assis sur la chaise. اون روی صندلی نشسته. یعنی عمل نشستن رو انجام داده، تموم شده، الان در حالت نشسته است. Elle est assise sur la chaise. اون روی صندلی نشسته است. پس این دوتا فرقشو مهمه که بدونی، تو جمله سازیتون مهمه. همین نکته رو با عکس حالا توضیح میدم. اینجا این آدم داره میشینه، میگم il s'assoit یا میتونم بگم il s'assied. ولی اینجا این پسر روی زمین نشسته، پس میگم il est assis par terre. اینا نکات مهم مربوط به فعل سسواق هست. حالا چند تا نکته مهمش که اکثرا زبان آموزا باش مسئله دارن که گفتم اینجا توضیح بدم که بقیه هم اگر خواستن بتونن از این نکات استفاده بکنن. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.